درود عزیزان دل دکتر شوبیر، زنان و مردان دلیر سرزمینم. در این ویدیو میخوام در مورد تماشای فیلم های پورن صحبت کنم. چرا این موضوع رو انتخاب کردم؟ چون مطالعاتی که در کشورهای توسعه یافته انجام شده نشون میده که بین 70 تا 80% از مردان و بیشتر از 30% زنان به طور مرتب این فیلم ها رو نگاه میکنن. البته این آمارها برای کشورهای آزاد و توسعه یافته است و خیلی خوب میدونیم که در کشورهای ایران و افغانستان به علت نبود آزادی‌های روابط بین دختر و پسر آمار بسیار بالاتر از این حرف است. و از اونجایی که بچه‌های ما از سن 10 سالگی به این فیلم‌ها دسترسی پیدا می‌کنن، یعنی زمانی که هنوز به طور کامل مغزشون ارتقا پیدا نکرده و هنوز در تشخیص بین واقعی و ساختگی مشکل دارن، این موضوع بسیار حیاتیه. در این ویدیو بدون هیچ رودربایسی به سوالاتی هم پاسخ خواهم داد. مثلا آیا از لحاظ پزشکی تماشای این فیلم ها خوبه یا بد؟ آیا برای زوجها و رابطه جنسیشون مفیده؟ آیا روی مغز ما تأثیر خاصی میذاره؟ آیا مشکلی اگر لذت تماشای این فیلم ها از لذت برقراری رابطه جنسی بیشتر شده؟ آیا این کار روی روابط ما با دیگران تأثیر خاصی میذاره؟ و کلی سوالات دیگه که دونستن جوابشون برای هر کسی ضروریه. پس میبینید که ویدیوی مهمی در پیش داریم. تنها برای خودتون نگه نداریدش، گزینه شیر ارسال به عزیزانتون. اگر عضو کانال دکتر شوبیر نیستید سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو هم روی اول قرار بدید تا ویدیو بذارم بهتون خبر بده. مثل این که اگر کامنت انگلیسی بذارید یوتیوب سابسکرایب شما رو حذف نمیکنه و اینکه به من انرژی زیادی میدید اگر این ویدیو رو تا انتها نگاه کنید و لایکش کنید. سوال اول اینه که چرا تعداد علاقه‌مندان این فیلم ها اینقدر زیاده؟ چون خیلی ها از روی کنجکاوی وارد این فضا میشن. خیلی ها برای شناخت آناتومی بدن شروع به دیدن این فیلم ها میکنن. بعضی دیگه برای یادگیری روش‌های مختلف ارتباط جنسی ازش استفاده میکنن. خیلی ها به دلیل نبودن در رابطه برای خودارضایی این فیلم ها رو نگاه میکنن. و بله، خیلی ها هم در رابطه هستن ولی نمیتونن به تماشای این فیلم ها پایان بدن و یک جورایی اعتیاد به تماشا کردن پیدا کردن. سوال دوم اینه که تماشای این فیلم ها خوبه یا بد؟ بیایید با جنبه مثبت شروع کنیم. برخی مطالعات نشون دادن که وقتی زوجی با همدیگه این فیلم ها رو تماشا میکنن، این بهشون کمک میکنه تا تمایل بیشتری به آمیزش داشته باشن و رضایت جنسی بیشتری بین اونها برقرار بشه. و همینطور که میدونید درصد بسیار زیادی از طلاق‌ها به علت نبود همین رضایت جنسیه. حالا تماشای این فیلم‌ها چه زمانی به یک مشکل تبدیل میشه؟ تماشای این فیلم‌ها زمانی به یک مشکل تبدیل میشه که شما بهشون اعتیاد پیدا کنید و خودارضایی با دیدن این فیلم‌ها رو به رابطه جنسی با یک نفر ترجیح بدید. همین ما رو میرسونه به اولین سوال جالب این ویدیو، یعنی تأثیر تماشای این فیلم ها روی مغز و رفتار ما. یک هورمونی وجود داره که وقتی ترشح میشه احساس خوب رو در ما پدیدار میکنه. این هورمون دوپامینه. از اونجایی که مغز ما در به در دنبال راههای زنده موندن و حفظ گونه خودشه، رابطه جنسی رو یکی از موارد مهم برای تکثیر شدن میدونه و با ترشح این هورمون به شما احساس بهتری برای برقرار کردن رابطه جنسی میده. حالا وقتی که شما این فیلم ها رو تماشا میکنید، مغز شما همون مواد شیمیایی رو که در طول رابطه جنسی ترشح میشدن ترشح میکنه. همین باعث میشه که این مغز راه سریعتر و راحتتر برای ترشح دوپامین رو یاد بگیره و وقتی فهمید که از این راه هم میتونه دوپامین ترشح کنه، شروع به ایجاد هوس برای تماشای این فیلم ها میکنه. با ادامه این روند شما این نیاز رو به خودتون میبینید که باید برید سراغ این فیلم ها. باید سریعاً خودتون رو خالی کنید تا راحت بشید. حالا اگر نتونید چی؟ اگر مثلا خونه شلوغ باشه و نتونید این کار رو انجام بدید، عصبی خواهید شد. دقیقاً شبیه اعتیاد یک فرد معتاد به مواد مخدر. این یعنی از مرحله لذت وارد مرحله اجبار شدید. یعنی میل شدید ناگهانی برای تماشای این فیلم ها پیدا می کنید
و الان دیگه باید به اجبار انجامش بدید بدون اینکه به عواقب منفیش توجه داشته باشید. باید بارها و بارها تکرارش کنید. در این ویدیو رفته رفته سوالات جالبتر میشن، چون سوال دوم اینه که آیا تماشای این فیلم ها ممکنه رفتار شما رو با دیگران تغییر بده و از شما یک آدم دیگه بسازه؟ از اونجایی که تماشای این فیلم ها انتخابی ثابت نیست و ممکنه شما رفته رفته به گونه های دیگه و شاید خشن‌تر این فیلم ها علاقه‌مند بشید. پس بله، تأثیر در زندگی واقعی شما با اطرافیانتون وجود خواهد داشت. مثلا اگر شریک زندگی شما فردیه که از رابطه جنسی آرام و عاشقانه لذت میبره، ولی شما با دیدن این فیلم ها تمایل به رابطه جنسی خشن پیدا کردید و الان دیگه فقط اونطوری ارضا میشید، همین میتونه آغاز مشکلات زناشویی برای شما باشه. از طرف دیگه عملکرد اجرایی شما هم تغییر خواهد کرد. مثلا اگر قبلا فوتبال بازی کردن و وقت گذروندن با دوستان، همسر و فرزند و معاشرت کردن با دیگران براتون دوپامین ترشح میکرده و به شما احساس خوبی میداده، الان دیگه از بس با دیدن این فیلم ها خیلی راحت‌تر دوپامین ترشح کردید نسبت به موارد نرمال دیگه زندگیتون که زمانی براتون لذت بخش بودن بی تفاوت شدید. با ادامه این روند اراده شما کاهش پیدا خواهد کرد. یواش یواش از انجام فعالیت‌های عادی روزانه، گذراندن وقت با خانواده و یا دوستانتون خودداری خواهید کرد و در نهایت به انزوای اجتماعی، احساس تنهایی، داشتن ارتباطات بسیار کم و افسردگی مبتلا خواهید شد. حالا بریم سراغ سوالی که خیلی پرسیده شده. آیا تماشای این فیلم ها برای انتخاب نوع رابطه جنسی با شریک زندگیمون مفیده؟ ببینید عزیزانم، این فیلم ها یک محصول جعلی هستند، برخواسته از یک زندگی واقعی نیستن. خیلی از اینا تهاجمی و توهین‌آمیزن، برخوردهای جنسی عادی این گونه نیستن. این یک محصول بسیار ویرایش شده با نورپردازی، با جلوه های ویژه و مواردیه که رابطه جنسی رو بسیار متفاوت‌تر از اون چیزی که واقعاً هست نشون میده. بازیگران این فیلم ها بدنهای ورزشی با آلت تناسلی بزرگتر از حد متوسط دارن. برای همین تماشای این فیلم ها ممکن اعتماد به نفس شما رو کاهش بده. شما شروع میکنید به خودتون میگید ای بابا، من به اندازه کافی خوب نیستم، من نمیتونم به این خوبی کسی رو راضی کنم، چرا همسر من بدنش اینطوری نیست. همینطوری خیلی راحت رابطه زناشویی شما به خطر میافته و بعدش اضطراب، افسردگی و مشکل نعوذ به سراغتون میاد. یعنی وقتی میخواید با همسرتون رابطه برقرار کنید، تنها زمانی نعوذ خواهید داشت که در ذهنتون فلان فرد رو در فلان فیلم تصور کنید. پس خیر، تماشای این فیلم ها به قصد انتخاب نوع رابطه جنسی شما نه تنها مفید نیست که خیلی هم مضر. خیلی لطف میکنید این ویدیو رو برای دوستان و عزیزانتون ارسال کنید تا دست به دست هم بدیم و آگاه سازی کنیم. این دو ویدیوی مهم رو همین الان برید تماشا کنید. بالایی یادتون میده که چگونه طول و قطر آلت تناسلیتون رو افزایش بدید، پایینی نظر پزشکی من در خصوص رابطه مقعدیه. دوستتون دارم. مراقب همدیگه باشید. در این دو ویدیو میبینمتون.